وقتی به این لوگو نگاه میکنید یاد چی میافتید؟ یاد این؟ نه، فکر نمی کنم یاد سیب خوردن بیافتید. بیشتر شما یاد این میافتید. محصولات شرکت اپل. آخه پری دریایی چه ربطی به قهوه داره و چرا باید نماد شرکت استارباکس باشه؟ یا اینکه صدف دریایی چه ربطی با نفت و استخراج نفت داره که بخواد نماد شرکت شل باشه؟ ما اینجا میخوایم براتون بگیم که چطور شد که ذهن ما اینطوری شد و شرکت‌ها یاد گرفتن که از این خاصیت ذهن ما برای اهداف تجاریشون استفاده کنن. البته که این اتفاق یه روز و دو روز نیفتاده و حاصل هزاران سال تجربه بشره. با این حساب بخش‌های مختلف ویدیو ما اینها هستن: پیشا تاریخ و گرفتاری نقاشی کردن خدایان، تابلوهای راهنمای یونان باستان، آشور همش واسه ماست، پیام‌های بازرگانی مصر باستان، قرن 13 میلادی، سبک هرالدیک کلیسایی و تبلیغات کلیسایی، قرن 14 تولد لوگوهای تجاری و یه راه خوب برای مالیات گرفتن، قرن 18 لوگوهای مدرن و انقلاب صنعتی، قرن 20 اولین لوگوهای ایرانی، دهه 60 میلادی تا امروز و لوگوهای فرهنگی و جهانی سازی. برخلاف تصور ما، لوگوها اصلاً چیزای جدیدی نیستن و هزاران ساله که وجود دارن. در دوران باستان، انسان اولیه شکل‌های ساده‌ای رو روی دیوار غارها نقاشی می‌کرد که با کمک اون میتونست خودش و محیط اطرافش رو به تصویر بکشه. بعضی وقتا هم داستانی رو روایت می‌کرد یا اینکه پیامی رو می‌رسوند. همینجا بود که یه مشکل اساسی به وجود اومد. نقاشی کردن چیزایی که شکل فیزیکی داشتن مثل درخت‌ها و حیوانات شدنی بود، ولی درباره چیزایی که شکل فیزیکی نداشتن و بیشتر مفهومی بودن قضیه فرق می‌کرد. مثلا باد، موج دریا، زندگی، مرگ و خدایان. یا اینکه نمیدونست چطوری باید تفاوت مردم قبیله خودش رو با بقیه قبیله ها نشون بده. اینجا بود که یکی از ایده های خلاقانه بشر به وجود اومد: استفاده از نمادها و نشانه ها. به کارگیری نمادها راه خوبی بود برای نشون دادن تفاوت افراد قبیله. مثلا رئیس قبیله رو با یک گردنبند خاص نشون میدادن، یا اینکه جنگجوهای قبیله رو با یه نیزه توی دستشون نقاشی میکردن. به تدریج نمادهایی هم برای مفاهیم ذهنی به وجود اومد. اصطلاح لوگو از کلمه یونانی لوگوس به معنی اندیشه، منطق و گفتار گرفته شده. یونانی‌های باستان از لوگوها برای انتقال پیام‌های رمزی و همینطور معرفی و درک بهتر قوانین استفاده می‌کردند. آشوری‌ها هم که اولین ابزارهای فولادی رو ساختن، از لوگوها به عنوان نشان مالکیت استفاده می‌کردند. لوگو بهشون امکان میداد که بتونن روی ابزارهایی که میسازن ادعای مالکیت کنن و مشخص باشه که مثلا فلان شمشیر متعلق به کدوم خاندانه. این قضیه تا جایی پیش رفت که حتی پادشاه‌های آشوری هم روی ساز و برگ جنگی سربازاشون لوگوی پادشاهی آشور رو میزدن تا تشخیص سربازهای خودشون از سربازهای دشمن راحت تر باشه. در مصر باستان هم روی محصولاتی که ساخته میشد مثل سفال نمادهای منحصر به فردی میذاشتن که سازنده و کیفیت محصول مشخص باشه، که به نظر میاد ایده اولیه استفاده از لوگو در تجارت و صنعت از همینجا به وجود اومد. همینطور توی مصر باستان مردم برای مشخص کردن دامها و گربه‌های خونگیشون از پلاک‌های کوچیک استفاده می‌کردن که به گردن حیوان آویزون می‌شد. بله درست شنیدید. مصری‌ها عاشق گربه‌ها بودن و از همون موقع گربه خونگی داشتن که این خودش یه داستان جذاب و متفاوت داره که فعلاً به بحث ما مرتبط نیست و بعداً بهش می‌پردازیم.
همونطور که میدونید مصری‌های باستان یه خط معروف داشتن به اسم هیروگلیف. هیروگلیف کلاً تشکیل شده از نمادها بود، به این شکل بود که هر عبارت از چندین نماد تصویری ایجاد میشد که هر کدوم از این نمادها به طور مجزا هم معنای خاص خودشونو داشتن که از همین نمادها در تولید لوگوهای تجاری و همینطور نشانهای خانوادگی استفاده میکردن. بیشتر هم علاقه داشتن از چندین نماد توی یک لوگو استفاده کنن تا یه معنی خاصی رو مثلا شعارهای تبلیغاتی امروزی منتقل کنن. مثلا اعتماد شما سرمایه ماست که البته این شوخی بود، اما یه چیزی تو همین مایه ها. روشی که مصری‌ها برای استفاده از نمادهای تصویری داشتن دلیل خیلی خوبی میتونه باشه که ما مصری‌ها رو از مبتکرین اولیه لوگوها بدونیم. همینطور که در تاریخ جلوتر میایم، در اواخر قرون وسطا یعنی قرن 13 میلادی سبک هنری به وجود میاد به اسم سبک هرالدیک که نقش مؤثری در به وجود اومدن لوگوهای مدرن داشت. در قرون وسطا از طرحهای هرالدیک برای شناسایی اشراف و نجیب زاده ها و همینطور رتبه و تبارشون استفاده میشد. البته بعداً استفاده از هرالدیک علاوه بر اشراف بین خانواده‌های ثروتمند عادی هم که اصطلاحاً بهشون بورژوا میگیم رایج شد. به تدریج استفاده از هرالدیک رواج بیشتری پیدا کرد و مثلا کشاورزها هم برای مشخص کردن دامهاشون ازش استفاده میکردن. به این شکل که طرحهای هرالدیک رو روی بدن دامهاشون داغ میزدن تا بتونن راحت تر شناساییشون کنن. هرالدیک کلیسایی هم به وجود اومد و بعضن هر فرقه یا هر کلیسایی هم نماد خودشو داشت. بعضی وقتا هم این کلیساها چنان توی استفاده از لوگوی اختصاصیشون افراط میکردن که حتی در معماری بنا و تزئینات داخلی هم میشد اونا رو دید و هر طرف که نگاه میکردید میتونستید لوگوی اون کلیسا رو ببینید. در قرن 17 هم استفاده از هرالدیک از اروپای غربی فراتر رفت و در امپراتوری روسیه هم پذیرفته شد و به مرور با استعماراتی که انجام میشد به بقیه قاره ها هم رسید و یه جورایی جهانی شد. خب بریم سراغ لوگوهای تجاری. در سال 1389 میلادی و در کشور انگلستان پادشاه ریچارد دوم قانونی رو تصویب کرد که به موجب اون تولید کننده های آبجو باید تابلوهای مخصوصی رو سردر محل کسب و کارشون نصب می‌کردن تا معلوم بشه که دقیقاً دارن چی تولید می‌کنن. در واقع هدف شناسایی راحت تولید کننده های آبجو بود. اگر این کارو نمی‌کردن ممکن بود محصولشون به عنوان آبجو غیرقانونی مصادره بشه. بله، بالاخره مملکت خرج داره و چه مالیاتی بهتر از مالیات آبجو. از نفس کشیدنشون که نمیشه مالیات گرفت، ولی از آب خوردنشون چرا؟ وقتی میگیم آب خوردن، اون موقع که مثل الان سیستم تصفیه آب پیشرفت نکرده بود و شما نمیتونستید راحت از چاه یا رودخونه آب بخوری بدون اینکه ریسک گرفتن مریضی‌های مختلف رو قبول میکردی. تو دوران ما هم این خطرات ریشه‌کن نشدن و همچنان بعضی جاها وجود داره. اون موقع که دیگه جای خود داشته. پس اون موقع مردم بیشتر به جای آبجو میخوردن. از حدود قرن 15 هم بود که کم کم خانواده‌های اشراف یا منقرض می‌شدن یا به هر شکلی دیگه اشرافیگری از مد می‌افتاد و با این اتفاق نشان خاندان اشرافیشون به منطقه‌ای تعلق می‌گرفت که درش ساکن بودن و در قرن 16 هم بود که این نشان‌ها تبدیل شدن به لوگوی شهرداری‌ها که دقیقاً شروعی بود بر شکلگیری لوگوهای ملی و منطقه‌ای در اروپا. خب درباره دستور ریچارد دوم میگفتیم. این کار باعث شد که میخونه‌های مختلف نماد مخصوص خودشون رو هم داشته باشن و روی جذابیت لوگوشون کار کنن. مثلا میخونه‌ای نماد آتش داشت و میخونه دیگه نماد 2 شمشیر. این آغاز ماجرا بود. طراحی لوگوی مدرن هم دقیقاً از قرن 18 و دوران انقلاب صنعتی به وجود اومد.
در همین دوران بود که حق مالکیت بر لوگوها و برندهای تجاری به رسمیت شناخته شد. در سال 1885 فرانک میسون رابینسون لوگوی کوکاکولا را طراحی کرد که در اون زمان بسیار پیشرو و تأثیرگذار بود. یکی دیگه از لوگوهای تأثیرگذار اون زمان که در اواخر دهه 1890 طراحی شد، لوگوی شرکت RCA بود. Radio Corporation of America، که اگه شما نوستالژی باز باشید و گرامافون و صفحه های گرامافون هم توی کلکسیونتون پیدا بشه، حتما این لوگو رو روی اونها دیدید. حالا جالبه بدونید این همه ما از کلمه لوگو استفاده کردیم، ولی تا اوایل قرن 20 کسی بهش نمیگفته لوگو. کلمه لوگو اولین بار در سال 1937 به کار رفت. قرن 20 نقطه عطفی در استفاده از لوگوها بود. ظهور رسانه‌های جمعی باعث شد که نیاز استفاده از لوگوهای ساده‌تر بیشتر به چشم بیاد، چرا که هدف دیگه عامه مردم بوده، نه فقط یک گروه خاص. پس لوگوها ساده‌تر شدن و اغلب شامل تایپوگرافی و طراحی‌های حداقلی. با رشد صنعت تبلیغات هم لوگوها همه جا دیده می‌شدن. برای اینکه بتونید بهتر تحول لوگوها را به سمت سادگی و هماهنگی متوجه بشید، نگاهی بندازید به طراحی لوگو کوکاکولا از 200 سال پیش تا زمان حال. اولین شرکت ایرانی که لوگو طراحی کرد، شرکت هواپیمایی هما بود. این لوگو رو ادوارد زهرابیان 22 ساله، جوان خوش‌ذوق ایرانی ارمنی، در سال 1341 طراحی کرد. و جالبه بدونید که برای طراحی لوگو هما یه مسابقه برگزار میشه که اساتید دانشگاه هنرهای زیبای تهران داوراش بودن که نهایتاً طرح زهرابیان برنده میشه. توی این لوگو سر این پرنده از یال اسب، گوش گاو و صورت عقاب تشکیل شده. فکر میکنید زهرابیان ایده پرنده هما را از کجا گرفته بوده؟ اون موقع که هوش مصنوعی نداشتیم. هما یکی از پرنده‌های اساطیری ایرانه و روی یکی از سرستون‌های تخت جمشید هم حجاری شده. زهرابیان به حدی در طراحی لوگو تبحر داشت که زمانی که به عنوان دانش آموز توی دبیرستان البرز تحصیل می‌کرد، توی یه مسابقه دیگه که برای طراحی لوگوی دبیرستان برگزار شده بود، طرحش برنده میشه و اولین لوگوی دبیرستان البرز هم طرح زهرابیانه. کمی قبل‌تر از هما یک شرکت هواپیمایی دیگه هم از لوگو خودش رونمایی کرد. شرکت لوفت‌هانزا، هواپیمایی ملی آلمان با اون دورنای معروفش که در سال 1961 طراحی شد. زمانی که در دهه 80 میلادی کامپیوترهای شخصی راهشون رو به منازل باز می‌کردن، طراحان رابط‌های گرافیکی برای طراحی آیتم‌ها از شکل فانتزی اشیا استفاده می‌کردند تا کاربرها راحت‌تر با گزینه‌ها ارتباط برقرار کنند. لوگوها مفاهیم فرهنگی رو هم منتقل می‌کردند. مثلا در اوایل قرن 20 سال 1913 میلادی، زمانی که پیر د کوپرتا پرچم المپیک را طراحی کرد، لوگوها فقط کاربرد تجاری نداشتند و به بخشی از فرهنگ جهانی تبدیل شده بودند. 5 دایره رنگی نماد قاره‌های کره زمین و اتحاد انسان‌ها در سال 1920 رسماً به عنوان لوگوی المپیک معرفی شد که این ارتباط لوگو با فرهنگ یونان باستان نشون دهنده پیوند کهن انسان با لوگوهاست. سمبل هایی که تمام مردم جهان از هر کشور و هر زبان معنی اونا رو درک میکنن و انسانها رو در هر جایی که هستند به هم پیوند میدن. خب این بود داستان لوگو و ماجرای پیدایشش. اگر از مطالب علمی و تاریخی ما لذت میبرید، توی کانال ایکاروس عضو بشید و ممنون میشیم اگر ایکاروس رو به دوستانتون هم معرفی کنید.